اینا چیه؟ اینا کشک گوسفندیه. این همراه با گیاه کوهیه، این ساده شه. اون شطوریه، کشک شطور. گاومیش بود، اینا هم شرکتیه. تمرینگی واسه قلیه ماهی، قرقرو، طعم دهنده های غذا. آجیل مصری، آجیل سلامت، بادوم زنیبی، مریض سیاه، مریض قرمز، حبه انگور. اینا لواشکن؟ بله. زینا رو صافش میکنم. انواع ترشی هاست که آماده سازی شده و همشون هم خونگی هم. بله، مال خوزستان بیشتر. مال استان خوزستان است و میتونید بیاید تهیه کنید با غذاهای خوشمزه ایرانی و میل کنید. اسم پسرم ترشی عربی. سال جوان، آبیشن، رازیانه، ترکیا، بابونه. کیفیت عسلاشون واقعا فوق‌العاده است. ببینید این عسل جوان کوهیه. کیلوی چند؟ کیلو 1,200,000. 1,200. خالص کوهیه. برای کسایی که بیماری دارن و یا دیابتی، قندی شدید، اون چیزام. اینم عسل آبیشنه. این ساکاروز یکی. لبو و باقالی هم که اینجا همیشه به راهه. نه و باقالی سنتی دقیقا شما هست. این باقالیه. عزیزم این صوف اناره مال کدوم شهره؟ سامان.
کجا؟ ساوه. ساوه. اینم روبنار ساوه است که تهیه میکنم با این کیفیت تقدیم شما عزیزان میکنم. اینجا هم قهوه ترک شنی تهیه میکنن و میتونید تشریف بیارید و میل کنید. اینجا هم برساق تازه تهیه میکنن که خودشون هم گفتن مال شهر کردستانه.